شما الان ملاحظه کنید در عراق دارن چه میکنن، در سوریه چه میکنن. انتقام داعش رو از هشت شعبی دارن میگیرن، چون هشت شعبی وارد میدان شد، داعشی رو که اینا ساخته و پرداخته بودند زمینگیر کرد، ازاله کرد. اینا دارن در واقع انتقام او رو میگیرن، یه چیزی رو بهانه میکنن، به خاک عراق حمله میکنن، عده‌ای رو شهید میکنن. بنده به شدت، نه من فقط، هم من، دولت و ملت ایران به شدت این جنایت آمریکا رو محکوم میکنیم. حالا نکته قابل توجه اینه که وقتی از این حوادث برای آمریکایی ها پیش میاد که حالا ملاحظه میکنید در بغداد، در سراسر عراق در واقع هیجان ضد آمریکایی چقدره، وقتی از این قبیل قضایا ها پیش میاد، باز اون جناب توییت کرده یا سخنرانی میکنن یا توییت میکنن یا مقاله مینویسن که ما اینو از چشم ایران میبینیم، ایران دست ایرانه و ما پاسخ به ایران خواهیم داد. اولا غلط میکنید، ربطی به ایران نداره. ثانیاً منطقی باشید که نیستید. آمریکایی ها منطقی باشن، بفهمن که منطقی نیستن. مردم مناطق این کشورهای این منطقه از آمریکا متنفرند. اینو چرا نمیفهمن آمریکایی ها؟ شما آمریکایی ها در عراق جنایت کردید، در افغانستان جنایت کردید، آدم کشتید. در اوائل بعد از زوال صدام آمریکایی‌ها به وسیله دستگاه‌های خبیثی مثل بلک واتر و اینها شاید بیش از 1000 نفر دانشمند عراقی رو ترور کردند و کشتن و از بین بردند. به خانه‌های مردم حمله کردند. مرد خانه را در مقابل همسرش، در مقابل فرزندانش خوابوندن روی زمین، با چکمه صورتهای اونا رو لگد کردند. شما از این کارا کردید. شما آمریکایی ها در افغانستان کاروان شادی عروسی رو بمباران کردید، نه یک بار، نه دو بار، 10 بار. مجلس عزا رو بمباران کردید، جنایت کردید. شما مردم از شما متنفرن، مردم افغانستان، مردم عراق، مردم سوریه و نقاط دیگر. حالا اسم میخوایم بیاریم. بعضی از کشورها هستن دولت‌هاشون یه خورده ملاحظه میکنن، میدونیم، ما اطلاع داریم، مردمشون به شدت متنفر از آمریکان. خب متنفرن، این تنفر یه جا میزنه بیرون. به ایران چه ربطی داره؟ منطقی نیستن، اینو نمیفهمن. حرکت سیاسی و امنیتی از نوع اونچه که آمریکایی‌ها در منطقه دارن انجام میدن لازمش همین نفرت. به مردم ظلم میکنن، منافع مردم رو غارت میکنن، با مردم تکبر میکنن. مسئول آمریکایی وارد فلان کشور میشه، میره توی پایگاهی که نظامیای خودشون هستن، بدون اجازه هم احتمالاً وارد کشور شده. اون وقت رئیس اون کشور رو دعوت میکنه که بیا اینجا تو پایگاه. خب مردک، اینجا خانه دیگرانه، تو با اجازه کی، با کدام مجوز، با کدام اخلاق سیاسی توقع داری که بری توی فلان پایگاه مربوط به خود آمریکایی‌ها تو این کشور، رئیس اون کشور رو
بخوای که بیاد اینجا، اگه نیاد عصبانی بشی. اینجوری برخورد کردن. خب وقتی اینجوری برخورد میکنن بدیهی است این موجب نفرت مردم، موجب عصبانیت مردم از آمریکا میشه. اون وقت این یک جایی خودش رو نشان میده، در جاهای خودش رو این عصبانیت نشان میده که داره نشان میده. جمهوری اسلامی اگر تصمیم بگیرد با کشوری مبارزه کنه صریح انجام میده این کار. ما به منافع و مصالح کشورمون و ملتمون به شدت پایبندیم. ما به عزت ملتمون به شدت پایبندیم. ما به پیشرفت و عظمت ملت ایران به شدت پایبندیم. هر کسی اینها رو تهدید بکنه ما بدون هیچ ملاحظه‌ای با او روبرو میشیم و ضربمون رو وارد میکنیم.